سلام، امروز با هم بریم برش کیک، فیلینگ کیک و همینطور آسترکشی کیک یا به عبارتی زیرسازی و آماده سازی کیک برای تزیینات اصلی رو انجام بدیم. همینطوری که میبینین من کیک رو به 3 قسمت برش میدم. میتونین به 2 قسمت هم برش بدین. اما اگر میخواین لای اون خامه بیشتری داشته باشه یا کرم کره‌ای یا هر نوع کرم دیگری بیشتر داشته باشه به 3 قسمتش بکنین، یا اگر قطر کیکتون بیشتره به تکه‌های بیشتری تقسیمش کنین، برش‌های بیشتر. من از کرم کاستارد کره‌ای که روی کانال گذاشتم قبلا و لینکش رو همین بالا براتون میذارم استفاده میکنم. مخصوصاً برای فیلینگ و آسترکشی خیلی مناسبه. البته میتونین برای تزیینات اصلی هم از اون استفاده کنین، اما به خاطر اینه که چربی کم داره و شیرینی کمتری داره میتونین برای زیرسازی کیک خیلی راحت از اون استفاده کنین. یه قسمت از کیک رو به وسیله کرم روی پایه فیکسش میکنم و بعد با قلم و شربت اونو مرطوب میکنم. از هر نوع شربت و آب میوه‌ای میتونین برای مرطوب کردن کیکتون استفاده کنین. این مرطوب کردن باعث لطافت کیک میشه و ماندگاری بیشتر اون. بعد به وسیله قیف کرم رو روی کیک میکشم. مطمئن باشین اگر از قیف استفاده کنین خیلی راحت تر میتونین کیکتون رو خامه کشی کنین. هم راحت میتونین خامه رو بذارین روی کیک و هم به این شکل راحت میتونین اونو صافش کنین. بعد برای لای کیک میتونین از انواع میوه استفاده کنین. معمولاً همراه با میوه گردو یا مغزهای دیگه هم استفاده میشه یا اینکه شکلات چیپسی. من امروز فقط از موز استفاده میکنم. قسمت بعدی رو یه طرفش رو که مرطوب کردم یه مقداری از کرم میمالم و روی لایه قبلی میذارم. دوباره باز از شربت استفاده میکنم و با قلم روی کیک میزنم. شما از هر آب میوه یا شربتی میتونین برای مرطوب کردن اون استفاده کنین و به همین ترتیب دوباره باز کرم رو میریزم و صاف میکنم روی اونو. کم و زیاد بودن کرم یا خامه دست خودتونه که بخواین کم بذارین یا اینکه بخواین زیاد از اون استفاده کنین. چند نکته دیگر رو هم یادآوری کنم. اول اینکه زمانی که کیک رو برش میزنین حتما باید کاملا خنک شده باشه و دست کم 1 ساعت از پخت اون گذشته باشه. نکته دیگه در مورد پر کردن یا فیلینگ لای طبقات کیک این که شما میتونین غیر از خامه و انواع کرم از انواع شکلات مایع مثل گاناش یا اینکه از انواع مربا و مارمالاد یا اینکه از انواع محصولات آماده‌ای که در بازار هست مثل ژل مغزی استفاده کنین. و در مورد آخرین طبقه یا آخرین برش کیک دیدین که اونو مرطوبش کردم. دوباره مقدار کمی کرم مالیدم یه طرف اون و روی طبقه قبلی گذاشتم. بعد با لیسک یک مقدار روی اون خامه گذاشتم که گفتم اگر با قیف این کار رو انجام بدین خیلی راحت تر و یک دست‌تر میتونین این کار رو یعنی خامه کشی کیک رو انجام بدین. تا جایی که ممکنه این لایه باید صاف در بیاد و بعد اونو برای مدت دست کم 2 ساعت داخل یخچال میذارم تا کاملا خودشو بگیره. و بعد تزیینات اصلی که ممکنه با انواع کرم، خامه، شکلات و گاناش، ژله، فوندانت و همینطور گل و میوه باشه روی اون انجام بگیره. نکته آخر این که از شیر کاکائو و انواع قهوه هم میتونین برای مرطوب کردن کیکتون استفاده کنین. عزیزان همیشه همراه، خدا نگهدارتون.